درود دوستان، وقتتون بخیر. افسانه‌ای که بخوام براتون نقل کنم افسانه برگ مروارید هست که یک داستان تخیلی است مثل بقیه افسانه‌ها. حاکم شهر 3 پسر داشت و هر کدام از این پسرها یک مادر داشتند. ولی از تقدیرات روزگار چشم حاکم نابینا بود. یک روز درویشی به خانه حاکم آمد و گفت که دوای درد چشم شما را می دانم. اگر پسرهایت حاضر بشوند بروند می توانند بیاورند و آن دوا برگ مروارید است. ولی در سر راه برگ مروارید 3 قلعه هست و در هر قلعه یک دیو زندگی می کند. باید بروند با آن دیوها کشتی بگیرند و آنها را به زمین بزنند و حلقه در گوش آنها بکنند. آن وقت آوردن برگ مروارید را دیوها یادشان میدهند. درویش این را گفت و رفت. فردای آن روز 3 برادر آماده سفر شدند. پشت به شهر و رو به پهن دشت بیابان کردند و رفتند. تا بر سر دوراهی رسیدند. دیدن روی لوحی نوشته هر 3 برادر اگر بخواهند از یک راه بروند هلاک می شوند. یکی از راست برود 2 تا از چپ بروند به مراد میرسند. برادرها با دلتنگی راضی شدند که برادر کوچکتر از راه راست برود و 2 برادر بزرگتر از چپ بروند. بعد هر سه انگشترهای خود را زیر سنگ گذاشتند تا موقع برگشتن از حال همدیگر با خبر باشند. بعد خداحافظی کردند و از هم جدا شدند و هر کدام به راهی رفتند. 2 برادر بزرگتر به شهر رسیدند و در شهر کاری برای خود پیدا کردند. یکی شاگرد حلیمی شد و دیگری شاگرد کله پز. ولی بشنوید از برادر کوچکتر. بعد از راه زیاد به یک قلعه رسید. در قلعه را زد. دختری پشت در آمد. در را باز کرد و گفت ای آدمیزاد، تو کجا؟ اینجا کجا؟ ملک محمد گفت ای دختر، مرا راه بده که دنبال مطلبی آمدم. دختر گفت اگر برادرم بشنود گوشت تو را خام خام میخورد. ملک محمد گفت فعلا بگذار بیایم به قلعه، بعداً یک کاری میکنم. دختر وردی خوانده بود دمید و او را به شکل یک دست جاروب کرد و به گوشه اتاق گذاشت. غروب که شد دیو به خانه آمد و صدا زد که ای خواهر، کسی در خانه ما هست؟ امروز بوی آدمیزاد از این خانه می آید. دختر گفت می توانی همه خانه را بگردی. دیو همه جا را گشت، چیزی پیدا نکرد. به خانه آمد و به خواهرش گفت راست بگو، چه کار کردی آدمیزاد را؟ گفت اگر قسم بخوری به شیر مادر و به رنج پدر به او کاری ندارم، او را می آورم. دیو قسم خورد. دختر وردی خواند و به جاروب دمید. ملک محمد زنده شد و در برابر دیو ایستاد. دیو گفت ای آدمیزاد شیر خام خورده، تو کجایی و اینجا کجا؟ گفت حقیقت این است که پدرم کور شدی و گفتند که برگ مروارید او را خوب می کند. حالا آمدم تا برگ مروارید ببرم. دیو گفت ای ملک محمد، رسم ما این است که هر آدمیزادی اینجا بیاید ما با او کشتی می گیریم. اگر او ما را به زمین زد غلام حلقه به گوش او می شویم و اگر ما او را به زمین زدیم گوشت او را خام خام می خوریم. ملک محمد قبول کرد و کشتی گرفتند. دیو را به زمین زد و حلقه غلامی را به گوش او کرد. شب را آنجا به سر برد. فردای آن روز خداحافظی کرد و رفت. بعد از طی راه به قلعه دوم رسید. دومی هم به شکل اولی شد. ملک محمد وداع کرد و به قلعه سوم رسید و او را هم به شکل 2 تای دیگر غلام حلقه به گوش کرد. دیو گفت بگو ببینم چه مطلب داری؟ گفت که برای برگ مروارید آمدم. دیو رفت و 2 اسب باد پیوا بیاورد و به ملک محمد گفت که اول به ظلمات می رویم. بعد از ظلمات بیرون میاییم، به یک باغ می رسیم. آن وقت من دیگر توی باغ نمی توانم بیایم. تو خودت می روی، درخت مروارید در باغ است. یک چوب 2 شاخه درست می کنی و با چوب برگ را می چینی.
باغ 4 نگهبان دارد. وقتی تو را دیدند یکی صدا میزند که چید، آن یکی میگوید برد، آن یکی میگوید کی، او میگوید چوب، آخری میگوید چوب که نمیچیند. وقتی که چیدی در کیسه‌ای میگذاری و راه میافتی. وسط حیاط جانوران وحشی از قبیل شیر و پلنگ و امثال آنها خوابیدند. کاری به آنها نداشته باش، آنها هم کاری به تو ندارند. یک پلاکان هست که 40 پله و 40 زنگ دارد. 40 تکه پنبه با خود میبری، توی زنگ ها میکنی، بالا میروی، وارد اتاق میشوی. یک دختر خوابیده بالای سرش یک لاله، پایین پایش یک پیه‌سوز میسوزد. چراغ را به بالا میآوری و پیه‌سوز را پایین میگذاری. بعد یک جام آب که آواز میخواند پهلویش هست، با یک ظرف غذا و یک قلیان. آب جام را میخوری، از صدا میافتد و ظرف غذا را هم نیمخور میکنی و قلیان را هم میکشی. بعد یک پایت را میگذاری اینور و یکی را میگذاری آنور. یک بوس از اینور صورتش میکنی و یکی از آنور. بعد 41 شلواری که پای دختر است، بند 40 تایان را باز میکنی و یکی را میگذاری، از اتاق بیرون میایی. پشت باغ من منتظرت هستم، میایی تا بروی. ملک محمد برفت و همه کارها را انجام داد و برگشت و با دیو به قلعه رفتند. شب را آنجا به سر برد. فردا وقتی که خواست خداحافظی کند، دیو گفت خواهر من به تو تعلق دارد. ملک محمد قبول کرد و دختر را همراه خود برد تا به قلعه دوم و اول رسید و هر سه تا دخترها را برداشت و همراه خود به شهرش برگشت. بر سر دو راه که رسید به فکر برادرها افتاد. رفت زیر سنگ نگاه کردید، انگشترهای برادرها آنجاست. دخترها را بر سر چشمه آبی گذاشت و به شهر رفت. برادرهایش را پیدا کرد، لباس برای آنها خرید و همراه خودش آورد تا به دخترها رسیدند. ملک محمد گفت حالا کارها همه تمام شده، من خسته هستم، میخواهم قدری بخوابم. وقتی که خوابید دو برادر بزرگتر گفتند اگر ما به شهر برویم و پدر ما بفهمد که برگ مروارید را آن که از ما کوچکتر است آورده، میگوید شما بی عرضه هستید، بهتر است او را از بین ببریم. برخاستند و ملک محمد را به چاه انداختند و از آنجا به طرف شهر حرکت کردند. ولی دختر کوچکتر که نامزد ملک محمد بود با آنها نرفت. بر سر جا رفت، صدا زد ملک محمد. جواب ضعیفی شنید، خوشحال شد و به طرف شهر رفت. ریسمان پیدا کرد و بر سر چاه آمد و ملک محمد را نجات داد. ولی از دو برادر بشنوید که به شهر پدر رسیدند. پدر احوال برادر کوچکشان را پرسید، گفتند که در گردنه گرگ او را خورده است. بعد برگ مروارید را در چشم پدر کردند، خوب شد. پدر گفت این پسر مادرش بد بوده، او را توی یک پوست بکنید و در پشت بام حمام بگذارید و روزی 1 نان جو به او بدهید. ولی بشنوید از ملک محمد. وقتی که دختر نجاتش داد، شبانه به طرف شهر پدرش آمدند. بی خبر در اتاق خودش رفت و خوابید. حالا چند کلمه بشنوید از آن دختر که صاحب برگ مروارید بود. وقتی که از خواب بیدار شد، دید سرش سنگینی می کند. وقتی فهمید که این بلا به سرش آمده، بر روی قالیچه حضرت سلیمان نشست. گفت به حق حضرت سلیمان پیغمبر می خواهم من با این باغ به جایی بروم که برگ مروارید را آنجا بردند. باغ حرکت کرد و در پشت شهر ملک محمد نشست. فردای آن روز ملک محمد وقتی از خواب بیدار شد، دید قصری پهلوی عمارتش پیدا شده. غلامش را فرستاد، گفت برو ببین کیست. غلام رفت و برگشت و گفت که صاحب برگ مروارید است. حاکم دو پسرش را خواست، گفت صاحب برگ مروارید آمده. گفتند غم مخور، جوابش را می دهیم. دختر غلامش را فرستاد که یا آن کسی که برگ مروارید را آورده به من تحویل بده یا شهرت را با خاک یکسان می کنم. پسر بزرگ رفت که جواب دختر را بدهد. دختر پرسید ای پسر، برگ مروارید را تو آورده ای؟ گفت بله. پرسید از کجای باغ بالا آمدی؟ گفت
از دیوار خرابه باغت. دختر رو کرد به حاکم و گفت ای حاکم، ببین باغ من دیوار خرابه دارد. حاکم گفت خیر ندارد. نوبت به پسر وسطی رسید. این هم نتوانست جواب بدهد. دختر گفت ای حاکم، برو آورنده برگ مروارید مرا بیار. اینها به درد من نمیخورد. حاکم رو به پسرهاش کرد و گفت نکند بلایی به سر برادرتان آورده باشید. غلامش تا فرستاد گفت بی خبر برو ببین توی اتاق خودش نیامده. غلام وقتی پشت در رفت دید که در از تو بسته است. خبر برای حاکم برد که در را از تو بستند. حاکم پشت در رفت، در زد. ملک محمد بلند شد، در را باز کرد، پدرش را دید. گفت ای پدر، من که بد مادر بودم دیگر دنبال من برای چه آمدی؟ حاکم گفت پسرم، دستم به دامنت، صاحب برگ مروارید آمده، بیا برو جوابش را بده. ملک محمد لباس پوشید، از اتاقش بیرون آمد و به طرف قصر دختر رفت. دختر وقتی او را دید گفت آورنده برگ مروارید من این پسر است. ملک محمد به حضور دختر رفت. دختر پرسید ای ملک محمد، برگ مروارید را تو بردی؟ گفت بله. پرسید چطور وارد قصر شدی؟ گفت کمند انداختم و تمام قضایا را گفت. دختر گفت آفرین، حالا بگو ببینم با من عروسی میکنی یا نه؟ گفت با کمال میل. بعد ملک محمد پدر و برادرهاش را خواست. گفت ای برادرها، من که به شما بد نکرده بودم، برای شما لباس خریدم و شما را از شاگردی آزاد کردم. بعداً عوض خوبی مرا به چاه انداختید. بعد از پدرش پرسید ای پدر، من بد بودم، مادرم که بد نبود. بعد جفت شیرهای نر و ماده را صدا زد. شیرها آمدند تعظیم کردند. گفت چند روز گرسنه اید؟ شیرها به زبان آمدند گفتند 1 هفته است گرسنه ایم. گفت 2 برادرم را بخورید. آنها را خوردند. بعد پلنگ را صدا زد. گفت ای پلنگ، چند روز است گرسنه ای؟ گفت 5 روز. گفت تو هم پدرم را بخور. بعد با دختر ازدواج کرد و حاکمان شهر شد و 3 خواهرهای دیو را هم گرفت و دارای 4 تا زن شد. حق یارتان.